سلام و عرض ادب خدمت زبان آموزان. خب رسیدیم به بخش سوم و پایانی پرزنتیشن یا ارائه دادن در انگلیسی. دوستانی که تازه به ما ملحق شدن و این بخش رو دارن میبینند میتونن بخش 1 و 2 رو هم از قسمت پلیلیست مشاهده کنن، چون از بخش 1 به ترتیب شروع کردم تا این بخش که بخش پایانی هستش. پس حتما از بخش 1 تماشا کنید. Okay, let's get started. A few essential ways to cite your sources in a presentation. خب ممکنه بخواید در پرزنتیشنتون به یک سورس یا منبع اشاره کنید و شاید بعضیتون ندونید چطوری اشاره کنید یا با چه جملاتی اشاره کنید. خب در پایین من جملاتی رو براتون آماده کردم که میتونید با این جملات اون سورس یا منبعتون رو ذکر کنید. A. As indicated in our or my studies. خب as indicated in our or my studies یعنی همونطور که در مطالعاتم یا مطالعاتمون نشان داده شده. خب بسته به این که شخص باشید یا چندین نفر باشید از our یا my استفاده میکنید. B. Based on our findings یعنی بر اساس یافته هایمون و ادامه جملتون. C. According to our studies یعنی طبق مطالعاتمون و ادامه. And D. Our data shows or indicates یعنی داده هایمون نشون میدهد که و ادامه جملتون. و اینکه برای اینکه بهتر متوجه شید یه مثال براتون آوردم، دقت کنید. For example, according to my studies on humans body, a healthy and wholesome diet is just as important as exercise. خب در این مثال منظور از according to my studies یعنی طبق مطالعاتم on humans body بر روی بدن انسان a healthy and wholesome diet یه رژیم غذایی سالم و سلامت is just as important as exercise به اندازه ورزش اهمیت داره. Below are a few quick tips and sentences that can help explain your graphs, charts, etc. to audience in your presentation. همونطور که مشاهده میکنید در اینجا چندین نمونه جملات مهم که توسط اینها میتونید به راحتی توضیحاتتون روی چارت ها، گراف ها و نمودارها شروع کنید رو با هم تمرین میکنیم. A. I'd like to illustrate this point by showing you this graph. یعنی مایلم برای توضیح این موضوع از این نمودار استفاده کنم. در اینجا to illustrate یعنی نشان دادن و توضیح دادن. This point یعنی این نکته. B. I think the graph perfectly shows how or I think the graph perfectly shows that. یعنی من گمان میکنم نمودار به طور کامل نشون میده که یا نشون میده که چگونه. C. If you take a look at this table, bar chart, flow chart, line chart or graph, you can see that D. As you can see on this chart. E. This graph clearly shows. F. This graph highlights the importance of. و در پایان میرسیم به قسمت conclusion و نتیجه گیری کلی از ارائه‌تون که 4 قسمت همراه با مثال براتون آماده کردم. A. In conclusion we should. B. To conclude, I recommend or suggest that we. C. I'd like to conclude by suggesting that. خب در جمله A in conclusion یعنی در نتیجه we should ادامه جملتون. B. To conclude یعنی برای نتیجه گیری I recommend توصیه میکنم یا I suggest that پیشنهاد میکنم که و ادامه جمله.
و همچنین C I'd like to conclude by یعنی با این پیشنهاد نتیجه میگیرم که یا نتیجه میگیریم که D weighing the pros and cons I come to the conclusion that خب منظور از weighing the pros and cons یعنی با بررسی مزایا یا معایب یا به عبارتی میشه گفت با دو تا چهار تا کردن I come to the conclusion that به این نتیجه رسیدم که و ادامه جملتون. برای مثال For example, I'd like to conclude by suggesting that there are 3 solutions to problems that are caused by migration. خب همونطور که مشاهده میکنید من با نمونه 30% قبلی براتون مثال زدم چون مثال کاربردی هستش. برای مثال I'd like to conclude by suggesting that یعنی من با این پیشنهاد نتیجه میگیرم که there are 3 solutions to problems 3 راه حل برای مشکلاتی که that are caused by migration توسط مهاجرت به وجود اومده وجود داره. بعدش میگیم we could first اول میتونیم مشکلاتتون رو یکی پس از دیگری میگید مثلا second دومن third سومن and finally و در نهایت مشکل پایانی رو میگید. Inviting audience to ask their questions if you have earlier put the questions off until the end of your presentation. خب اگه اپیزود شماره 1 یا بخش شماره 1 رو تماشا کرده باشین اونجا در ابتدا بهتون گفتم میتونید از حضارتون خواهش کنید که اگه سوالی چیزی دارن در انتهای ارائه از شما بپرسن و صحبت شما رو قطع نکنن یا اینکه نه میتونید از حضار بپرسید هر زمان که راحتن و صلاح میدونن از شما در حین حتی ارائهتون هم سوال بپرسن. حالا فرض بر این که شما اونجا از حضار خواهش کرده بودید که بعد از اتمام ارائه از شما سوال کنن و الان همون موقع است و میتونید از این جملاتی که براتون قراره بگم استفاده کنید. Hey, ladies and gentlemen, now we have half an hour for questions and comments. B. Dear audience, I'd be so delighted to hear your comments and answer your questions. خب در جمله A, ladies and gentlemen یعنی خانم ها و آقایان. Now, اکنون we have داخل پرانتز میتونید اون ساعت یا دقیقه دلخواهتون رو بنویسید. مثلا من به عنوان مثال نوشتم نیم ساعت half an hour for questions and comments برای سوالات و نظرات. و در قسمت بی نکته خاصی وجود نداره فقط I'd be so delighted یعنی خیلی خرسند میشم to hear your comment که بشنوم نظرات and answer your questions و به جوابتون پاسخ بدم. And C. Okay everyone, if anyone has any questions, please feel free to ask now and I'll do my best to answer. خب در این جمله منظور از feel free to ask یعنی راحت باشید و سوالتون رو بپرسید. و در انتهای جمله منظور از I'll do my best to answer یعنی تمام تلاشمو میکنم که پاسخگو باشم. Do one's best یعنی تمام تلاشتو کردن. در پایان پرزنتیشنتون بعد از اینکه به سوالا و نظرات پاسخ دادید میتونید از حضار تشکر کنید و خداحافظی کنید. A. Thank you everyone for making time to sit through my presentation or lecture. B. Thank you everyone for your attention. و C. I sincerely appreciate your attention today. خب در جمله اول منظور از thank you everyone for making time یعنی از همگی ممنونم بابت وقتی که گذاشتید. پس اینجا منظور از make time یعنی وقت گذاشتن هستش. و در ادامه to sit through my presentation or lecture اینجا منظور از to sit through یعنی پای چیزی نشستنه. وقتی میگیم to sit through my presentation یا lecture یعنی پای سخنرانی یا ارائه من نشستن.
had to pass over the audience to another lecturer. خب در پایان ممکنه شما بخواید صحنه رو تحویل شخص دیگه‌ای بدید، تحویل یه سخنران دیگه، تحویل استادتون، تحویل هر کسی دیگه‌ای بدید. در اون صورت میتونید از جملات زیر استفاده کنید. همونطور که در تیتر میبینید had to pass over the audience یعنی چطوری حضار رو پاس بدیم to another lecturer به سخنران دیگه. پس pass over اینجا منظور پاس دادن هستش یا مثلا تحویل دادن هستش. A. At this time I'd like to have my colleague, professor, etc. speak. So I'll finish up by saying thank you for your attention. B. Okay everyone, I appreciate your attention. Now I will pass you over to my colleague, Mr. Jackson. خب در جمله اول منظور از I'd like to have my colleague speak یا I'd like to have my professor speak یعنی از همکارم یا استادم میخوام که صحبت کنه یا سخنرانی کنه. و در ادامه so یعنی بنابراین I'll finish up صحبتم به پایان میرسونم by saying thank you for your attention با تشکر کردن از توجهتون. و در جمله بی خط دوم منظور از I will pass you over to my colleague Mr. Jackson یعنی از اینجا به بعد همکارم آقای جکسون در خدمت شما خواهد بود. این زمانی که شما میخواد صحنه رو ترک کنید و اون صحنه رو در اختیار همکارتون، پروفسورتون یا هر کسی دیگه قرار بدید میگید. خب به پایان پرزنتیشن و ارائه در انگلیسی رسیدیم. شما رو تا موضوع جدید به خدای مهربان میسپارم. تا دیداری بعد، بدرود.